بسم الله الرحمن الرحیم. خب، قبلا ما و شما تا تابع رومن کار کردیم. در این جلسه میخواهیم از تابع 4 کد، exact، fixed، proper، lower و uppercase میباشیم upper چیزیر یادآوری کنیم. اولین تابعی که ما و شما در مبحث این جلسه مورد بررسی قرار میدهیم تابع 4 است. تابع 4 در کجا کاربرد داره و چی زمان ما از تابع 4 استفاده میکنیم؟ گفته تابع 4 برای دریافت حرف یا علامه با استفاده از کد به کار میره. مثلا ما میایم در منوی انزرت، در این قسمت ما داریم سمبل. میبینیم که در سیستم کدگذاری اسکی بر فرض مثال کد 1 هست 49، کد ای هست 65 ای بزرگ، کد X هست 88، کد L هست L کوچک 108 و مثل ازی کد بر فرض مثال TM هست یا تریدمارک هست 153. حالا ما میخواهیم که کد رو بدهیم با ما حرف رو بده. مثلا اگر بگیم که کدام حرف یا علامت دارای کد 65 یا 68 می باشه. پس به خاطر حل این مسئله ما از تابع 4 کار میگیریم. میم شیت 3 در اینجی می نویسیم. میگیم کد یک حرف یا یک علامت هست 89. شما حرف را دریافت کنید. البته در سیستم کدگذاری اسکی. در این قسمت از تابع 4 کار میگیریم. مساوی 4 قوس واس، بعدا عدد انتخاب قوس بسته انتر. حرف وای بزرگ دارای کد اسکی 89 با قاعده 10 می باشه. حالا ما میایم در قسمت سمبل ها چک میکنیم موضوع. سمبل وای بزرگ کد او هست 89 و بر فرض مثال میخواهیم بدانیم که کد کدام حرف یا علامت 132 است. می نویسیم مساوی 4 قوس واس 132 قوس بسته انتر. کد ای علامت هست 132. میم قسمت سمبل ها ای علامت رو پیدا میکنیم. یعنی ای علامت کد او هست 132. و مثل ازی اگر خواسته باشیم که با استفاده از کد داده شده حرف یا علامت رو پیدا کنیم یا سمبل رو پیدا کنیم، میتوانیم از تابع 4 کار گیریم. بعدا ما در این قسمت داریم تابع کد. با استفاده از تابع کد ما میتوانیم که کد یک حرف یا علامت پیدا کنیم. یعنی حرف یا علامت داده میشه، می کد او را شما در سیستم اسکی پیدا کنیم. حالا از تابع کد کار میگیریم. مثلا میخوایم کد پی کوچک را بدانیم، کد اسکی پی کوچک. حالا از تابع کد کار میگیریم. مساوی کد قوس واس
دبل کوتیشن پی کوچک قوس بسته، میبخشن دبل کوتیشن قوس بسته انتر. کد پی کوچک است 112 و میخوایم کد پی بزرگ رو بدانیم. می نویسیم مساوی کد قوس واس دبل کوتیشن پی بزرگ دبل کوتیشن قوس بسته انتر. کد پی بزرگ 80 است در مبنای 10 یا در سیستم عشری. میایم ما قسمت سمبل ها. پی بزرگ است 80 و پی کوچک است 112. پس با استفاده از کد می توانیم ما که کد یک علامت یا حرف در سیستم اسکی پیدا کنیم، البته بر اساس عشری یا قاعده 10. خب بعدا ما میایم به تابع بعدی. در این قسمت ما داریم تابع اگزکت. با استفاده از تابع اگزکت میتونیم که دو متن را مقایسه کنیم که آیا 100% عین چیزند یا نه. مثلا ما میخوایم که مقایسه کنیم آیا کار که به حرف سی بزرگ نوشته میشه با کار که به حرف سی کوچک نوشته میشه عین چیز است یا نه. در این قسمت چون میخوایم دو متن رو با هم مقایسه کنیم یا دو کلمه از تابع اگزکت کار میگیریم. البته بیادتون باشه که نتیجه یا ترو است یا فالس. در صورتی که عین چیز باشه نتیجه ترو میشه و در صورتی که متفاوت باشه نتیجه فالس. مساوی تابع اگزکت قوس واس تکست اول کامه تکست دوم قوس بسته انتر. فالس شد چرا که کار اول کاپیتالایز شده ولی کار دوم کاپیتالایز نشده. اگر ما کار دوم را هم کاپیتالایز کنیم حالا عین چیز میشه، پس نتیجه ترو میشه. بعدا ما در این قسمت داریم تابع فیکست. تابع فیکست به خاطر تبدیل عدد به متن به کار میره، یعنی به خاطر راوند کردن یک عدد. بر فرض مثال ما در این شیت می نویسیم 12. میخوایم که این 12 طوری نوشته شه که بعد از این 5 خانه اعشاری هم باشه. در این وقت ما از تابع فیکس کار میگیریم. مساوی فیکست قوس واس 12 قوس بسته. البته بیادتان باشه که اگر ما در این قسمت فقط یک عدد مطلق قرار بدیم خانه های اعشاری 2 میشه. انتر میکنیم 2 صفر بعد از اعشار وجود داره. اگر ما بر فرض مثال بنویسیم 12 در این قسمت بنویسیم مساوی فیکست قوس واس 12 7 خانه اعشاری. در این قسمت بنویسیم 7. مستقیما میبینیم که 12 بعد از 12 7 خانه اعشار آمد. و یا البته ما میتونیم راوند کنیم یک عدد. بر فرض مثال ما مینویسیم 123.65. خب مثلا ما داریم 123.5. میخوایم این عدد خود راوند کنیم یا گرد کنیم، البته طوری که خانه اعشار 0 باشه.
یعنی صفر یعنی باشه 123 اشاریه هیچ یا صفر. این وقت بازم از تابع فیکست کار میگیریم. مساوی فیکست قوس واس عدد خود را انتخاب میکنیم، کامه میگویم صفر، یعنی که بعد از ای اشار به کار نداریم، مثل که عدد بدون اشار باشه. قوس بسته انتر. میبینیم که 123.56 در راوند کرد. البته او را به 124 بالا برد. اگر ما بر فرض مثال قسمت بنویسیم مساوی فیکست قوس واس 123.56 قوس بست میبخشیم کامه 1. حالا در این قسمت زمانی که ما انتر کنیم یک خانه اشار راوند میکنه، راوند اپ میکنه، یعنی 6 بالا میبره به 10 روی 5 جمع میکنه و نتیجه میشه 123.6. 123.6. این بود کاربرد تابع فیکست. بعدا ما در این قسمت داریم تابع پراپر. با استفاده از تابع پراپر چی کار انجام داده میتونیم؟ با استفاده از تابع پراپر ما میتونیم که در صورتی که کلمات یک متن تماما به حرف کوچک شروع شده باشند میتونیم که آنها را کاپیتالایز کنیم، یعنی تمام کلمات را به حرف بزرگ شروع کنیم یا اینا را تبدیل کنیم که به حرف بزرگ شروع شده باشند. مثلا ما می نویسیم My name is اسد. حالا میخواین که در کلمه مای ام کاپیتالایز شه، به حرف بزرگ نوشته شه، در کلمه نیم ان، در کلمه از آی و در کلمه اسد ای. پس در این صورت از تابع پراپر کار میگیریم. مساوی پراپر قوس واس سل سلکت یا متن سلکت بدن قوس بسته انتر. تمام کلمات به حرف بزرگ شروع شد. بعدا ما در این قسمت داریم تابع لوور. با استفاده از تابع لوور شما میتونین که حروف خود را به لوور کیس تبدیل کنین در صورتی که در اپر کیس نوشته شده باشه. مثلا ما با استفاده از حروف الفبای بزرگ لسان انگلیسی می نویسیم He is a man. حالا میخوایم که این متن طوری تنظیم کنیم که تمام حروف در بین این متن کوچک باشه. پس در این صورت از تابع لوور کار میگیره. می نویسیم مساوی لوور قوس واس، متن خود را انتخاب میکنیم، قوس بسته انتر. تمام حروف به حرف کوچک تبدیل شد. و اگر خواست باشیم برعکس از این کار کنیم، مثلا شما بنویسیم She is my mother. حالا خواسته باشیم که تمام حروف در بین این متن به حرف بزرگ تبدیل کنیم، برعکس لوور است، یعنی برعکس لوور تابع اپر است. از تابع اپر کار میگیریم. بنابراین زیل مساوی اپر قوس واس تکست سلکت قوس بسته انتر. تمام حروف در بین این متن به حرف بزرگ تبدیل شد. و مثل از اگر ما بر فرض مثال داشته باشیم Afghanistan is a good
country. افغانستان یک کشور خوب است. خواسته باشیم که تمام حروف کاپیتالایز شه، یعنی به حرف بزرگ نوشته شه. باز هم از تابع اپر کار میگیریم. مساوی، اپر، قوس واس، متن خود را انتخاب میکنیم، قوس بسته، انتر. میبینید که تمام کلمات کاپیتالایز چی که تمام آنها به اپرکیس تبدیل شد، تمام حروف به حروف الفبای بزرگ. ای بود کاربرد و نوع به کارگیری توابع 4 کد، اگزکت، فیکس، پراپر، لوور و اپر. درس ما برای امروز همینقدر بس است. باقی مانده موضوعات در جلسات بعدی پیش خواهیم.